بفرم آبجی، خدا بهت برکت بده. قربونت برم پسر خوشقد، خدا بهت برکت بده. خوش اومد. عمو ببخشید باهات بد رفتار کردم و به قرآن ما بد نیستیم، ما رو بد توضیح دادن. تو رو خدا منو نفرین نکنی، منم کارگرم. عیب نرمون، ما از این دنیا خوردیم، خدا برات بسازمون. بخورم و نوش جونه. باشه از دست این شوهرت 2 تا چکم من داده بودم، همونا هم برگشت خورده. حالا قصه نخور، اخماتو باز کن، بیا پیش خودم کار کن. هم نخور، تو هم مثل خواهرمی، همه چکاشو میشونی ما هم دیگه میره. خدا بزرگه. عمو میذاری جنس ها بذارم تو مغازت با بیام فردا میست کنم؟ کنه عزیزه داری اینجا مغازه خودته، بده بذارم. برسی عمو، خدا بزرگ کمتون نکن. خوبیاتون رو هیچ وقت یادم نمیره. بهت قول میدم بزرگ شدی بهترین زندگی رو داشته باشی، چون کاسبی کردن و بلدی.